بسم الله الرحمن الرحیم. در این ویدیو ما درباره فار، وایل و همچنان دو وایل لوپ میخوانیم و فرق آنها را میفهمیم که در بین اینها چی فرق می باشد. شروع میکنیم که فار لوپ، در فار لوپ اول استیتمنت اکزیکیوت می شود، بعداً کندیشن چک می شود و همچنان در دو وایل لوپ همچین می شود. اول استیتمنت اکزیکیوت می شود، بعداً کندیشن آن چک می شود. در وایل لوپ اول کندیشن را می بینند، بعد از کندیشن می رود استیتمنت را پرینت می کند. در فار لوپ چی می باشد که شاید هیچ رن نشود و یا هم هیچ یک بار هم پروگرام را و یا همان قدر بلاک از کد را اکزیکیوت نکند. در وایل لوپ همچنان همین قسم هیچ شاید یک کندیشن ما داشته می باشیم که در او هیچ یک استیتمنت رن نمی شود، ولی در دو وایل لوپ حتما یک بار استیتمنت ما رن می شود، بعداً کندیشن را می بینند. در فار لوپ ما می توانیم گفته که فار لوپ انتری کنترول لوپ می باشد، به این معنی که همه چیز در اول ما باید برایش مهیا سازیم تا برای ما همان قسم پیش برود. همچنان ما وایل لوپ را گفته میتونیم انتری کنترول لوپ، یعنی همه چیز را برایش میدیم بعداً توسط آن کنترل میکند. ولی دو وایل لوپ همچنان نمی باشد، دو وایل لوپ اگزیت کنترول می باشد. استرکچر فار لوپ عبارت از فار نوشته میکنیم، بعدا اینیشیالایزیشن میکنیم، مثلا آی مساوی به 0 و 2 و 20 و غیره و غیره، یا هم ما میتونیم غیر از قیمت های عددی دیگه قیمت ها را بدیم، دیگه کاراکتر ها و یا هم اسم ها را داده باشیم. بعد از آن کندیشن را میبینیم که چی باید باشد تا به چی حد باید برود و همچنان ایتریشن. در بعد از آن ما استیتمنت خود را نوشته میکنیم. در وایل لوپ چی میکنیم که کندیشن را میدیم توسط کیورد وایل، بعدا استیتمنت خود را میدیم و ایتریشن. در دو وایل لوپ اول ما یک استیتمنت را توسط دو پرینت میکنیم، بعدا میبینیم کندیشن را اگر بازم درست بود پرینت میکنه، اگر نبود از دو وایل لوپ خارج میشود. بعد استیتمنت آن ایتریشن را و یا هم اینکریمنت را ما داده می توانیم. این بود فرق بین فار لوپ، وایل لوپ و همچنان دو وایل لوپ. تا بعد، خدا نگهدار.